سلام خدمت دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. خب ما کمپرسور اینورترمون رو برش دادیم و ساختار کلیش به این شکل هست که میبینید. کمپرسور اینورتر خطی هست. کمپرسورهای یخچالی از نوع سادهش هست که جلسات قبل خدمتتون عرض کردم و بعد اینورتر هست. اینورتر هم خودش چند نمونه هست و این نمونه که معمولا مدل جدیدی هست و کلا سیستمش هم با بقیه کمپرسورها فرق میکنه. این کمپرسور هست کمپرسور اینورتر خطی که استاتور ما به این شکل هست. توی کمپرسورهای اینورتر دیگه شما نوع سیمپیچی و سروندی خود کمپرسور، یعنی اون سیمپیچی خود کمپرسور به شکل قطبی میدیدید. اینجا به صورت یک تکه هست استاتور ما و روتور ما دیگه مثل کمپرسورهای دیگه گردنده نیست. همونجور که از اسم کمپرسور پیداست کمپرسور خطی هست. اینجا روتور ما در مرکز این استاتور به صورت عقب جلو و رفت و برگشتی کمپرسور برای ما انجام میده. پس یعنی کمپرسور ما کمپرسور پیستونی هست، با این تفاوت که دیگه ما میلنگ و شاتونی نداریم. یعنی به صورت روتور ما به صورت چرخنده و چرخشی نیست، به صورت رفت و برگشتی هست. خب ساختارش هم به این شکل هست. حالا باز چون من کمپرسور کلا تعمیرات کمپرسور انجام نمیدم، حالا مکانیزم دقیق این سیمپیچ که چجوری مثلا حالا کار میکنه و کمپرسور رو اندازی میکنه دقیق نمیدونم. حالا تا اونجایی که به قولن برداشت کردم و خدمتتون عرض میکنم. اگر دوستی کار کرده و میتونه کمک بده میتونین راهنمایی کنین توی کامنت ها. ولی در هر صورت ما گفتیم چون چند جلسه تئوری داشتیم یک برش هم از کمپرسور ساده و اینورتر بدیم خدمت دوستان و شما قطعات رو ببینید. این کمپرسور گرونی هم هست، نوعش تو بازار و 20 تا 30% هم تو مصرف انرژی هم تو لرزش و توی موارد دیگه بهینه هست و کلاً کمپرسوری هست با طول عمر بالا و مداومت کاری بالا. خب حالا اون چیزی که برداشت من هست، من احساس میکنم این سیمپی چون نگاه کنید نه به صورت قطبی سربندی شده، یک تکه سربندی شده. یعنی برخلاف کمپرسورهای ساده که ما چیز داشتیم، یک سیمپیچ اصلی داشتیم و یک سیمپیچ کمکی استارت، این پایه هایی که شما اینجا میبینید چون کمپرسور اینورتر هست قطعا سه فاز هست دیگه آر و اس و سی یعنی استارت، رانینگ و کامان نداریم. اینجا هر سه تا مربوط به L1 و L2 L3 ما هست. خب بذاریم اول از پوسته شروع کنیم و بعد بریم سراغ قطعات داخلی. خب نگاه کنید بدنه کمپرسور، پایه ها رو که خدمتتون عرض کردم. اینجا ما یک لاین ساکشن و مکش مبرد داریم. مبردمونم که توی این سیکل و این نوع کمپرسور هست مبرد R600 هست، یعنی همون بوتان که مورد استفاده توی سیکل هایی هست که این کمپرسور اینورتر خطی به کارگیری شده. خب این کمپرسور گفتم یک لاین ورودی اینجا مربوط به ساکشن و مکش مبرد ما هست که الان خود سیستم هم بهتون میگم، یعنی این قطعات رو میارم بیرون نشونتون میدم. فعلا روی بدنه و این قسمت اینجا همون دیسچارج و دهش ما هست. یا اگر دنبال کنی میاد اینجا و طبق این لوله میاد دقیقا قسمت سرسیلندر ما پشت دستگاه و اینجا. این لوله هم برای شارژ دستگاه و کم و زیاد کردن روغن هست و لوله کور ما هست. خب بذارم از سوکتشو آزاد کنم و تو بکشم بیرون. ساختار داخلش هم به این شکل هست که 4 تا پایه فنری برای انعطاف دستگاه و لرزش و وایبی که ایجاد میکنه هست و یه سری 2 تا نگهدارنده هم اینجا هست که این نگهدارنده ها این قسمت دستگاه رو و این قسمت سیستم رو قفل میکنن. خب
این ساختار کلی قطعات کمپرسور ما هست، کمپرسور اینورتر خطی که این دقیقا همون 4 تا پایه‌ای هست که روی فنرها میشینه و این اویل پمپ ما هست که زمانی که کمپرسور روشن هست از این قسمت مکش روغن رو انجام میده و توی این قسمت درونش مسیر ایجاد شده میاد و دقیقا توی سیلندر ما و اطراف پیستون اون روانکاری خودش رو ایجاد میکنه که حالا من سعی میکنم باز کنم و نشونتون بدم قطعات داخلیشو. این قسمت مربوط به همون پایه های کمپرسور هست، با این تفاوت که دیگه ما استارت رانینگ و کامان نداریم، یعنی سیمپیچ اصلی و کمکی و اینا دیگه نیست. همونجور که میبینید تماما به یک شکل ما سیمپیچ داریم اینجا و یعنی هر سه سر و سه تا سیمی که اومده بیرون به یک شکل سربندی شده. این ساختار کلی ما هست که شما ببینید. این قسمت سرسیلندر ما هست و اینم قسمت ورودی مبرد و اینجا قسمت خروجی. خب من احساس میکنم که حالا ساختار کلیش به این نحو باشه که زمانی که برق ما دادیم به این استاتور خب طبق حالات مثلا کمپرسورهای دیگه چه اتفاقی میفته در اون استاتور؟ خب یک میدان القایی اطرافش ایجاد میکنه دیگه. این میدان اون روتور ما که وسط هست و مگنت قوی هم داره رو تحریک میکنه و به این شکل اتفاق میفته که اون روتوره میاد چون میدان القایی اطرافش ایجاد شده خودش هم خاصیت مغناطیسی داره، هی احساس میکنم مرتبا قطب مثبت و منفی عوض بشه. حالا چون با توجه به اینکه این کمپرسورها برد دارن قطب مثبت منفی مرتبا عوض بشه و چون خاصیت مگنتی داره مرتبا دافعه و جاذبه اتفاق بیفته و سیستمش این شکلی باشه که این دافعه و جاذبه باعث رفت و برگشت شدنش بشه و اون کمپرسور برای ما انجام بده. کما این که ما دقیقا 8 تا فنر هم این قسمت داریم که 4 تا از این فنرها به این شکلی که مشاهده میکنید این 4 تا کمک میکنن که این روتور ما که مرکز هست رو به سمت بیرون بکشن، اصطلاحاً پولر، و اینا پوشر. این 4 تا کمک میکنن که این روتور به سمت داخل بره. پس 4 تا این 4 تا 1 2 تا این ور هست کمک میکنن که این روتور به سمت بیرون کشیده بشه که بهش پولر میگن و این 4 تا پوشر هست و کمک میکنه که پوش کنه و هول بده این روتور رو به سمت جلو، همزمان با اون القایی که استاتور ایجاد میکنه و مرتباً و دائما قطب مثبت و منفی جابجا میشه. خب بریم ذره ذره باز کنیم قطعاتو و بریم جلو تا برسیم به مرکز کار، یعنی همون سیلندر و پیستون، و ببینیم روتور ما چه سیستمی داره. این صافی که اینجا میبینید همون صافی ورودی مبرد ما هست که مبرد از این قسمت طبق همون لوله که روی بدنه کمپرسور بهتون نشون دادم مکیده میشه و به سمت داخل دستگاه میره. این 4 تا فنر همون فنرهای پوشر و هول دهنده ما هستن که هول میدن این سیلندر و پیستون رو به سمت سیلندر و اون کمپرسور برای ما انجام میدن. یعنی علاوه بر اون القایی که ایجاد میشه اینها هم کمک میکنن و خاصیت پایدار کننده دارن.
چون مگنت خیلی قوی داره یکم زور برمیداره تا ما اینو آزاد کنیم. چون خیلی تو دست با هست و اذیت میکنه. سرسیلندر ما کاملا آزاد شد. این به این شکلی که میبینید هست. این دقیقا همون قسمتیه که کمپرس ما اتفاق میفته. ما این هم قرار باشه در بیاریم. از این 4 سوراخی که هست اگر مشخص باشه توی تصویر، کمپرس ما اتفاق میفته. دقیقا از همین 4 سوراخ و میاد توی این قسمت ریسیور و بعد خارج میشه. کمپرس ما اتفاق میفته. این هم دقیقا پیستون ما هست دیگه. این هم پیستون ما هست که این سوپاپش هم اگر مشخص باشه ورودی هوای ما اینجا هست. من اینو بیارم نزدیک شما دوستان. خب دوستان، با هر زحمتی بود ما این روتورمون رو کشیدیم بیرون. این که گفتم خاصیت مگنتی داره و دقیقا منظورم اینجوری هست. این همون سوپاپ ما هست که خروجی ما هست. اگر مشخص باشه مبرد به این شکل به سمت بیرون فشرده میشه و فرآیند فشار سازی ما این شکلی هست. اینم سیلندر ما هست که باز اگر بشه ما این 4 تا پیچ هم باز استاتور ما هست که به این شکل هست. حالا ما اگر ترتیبش و چیزش به هم نریزه ما برعکس میکنیم. خب این قطعه همون اویل پمپ ما هست که از این قسمت کف کمپرسور روغن رو میکشه داخل و الان اینجا توی حالت سفت هست، عقب جلو میشه و این روغن رو پمپ میکنه به سمت درون سیلندر. یعنی از این قسمت ها، یعنی اگر اینجا اویل پمپ رو اینجوری قرار بگیره، از این قسمت میاد اطراف این سیلندر اویل پمپ روغن خودش رو میپاشونه. این دقیقا همون سیلندر و پیستون ما هست دیگه. به این شکله که این پیستون درون این سیلندر قرار میگیره و این شکلی کمپرس رو برای ما انجام میده. حالا چون مگنتی هست به راحتی عقب جلو نمیشه و فقط با جریان القایی همون سیم پیچ و کمک اون فنرها عقب جلو میشه. بیرون کشیدنش هم دیگه الان مکافات هست، چون آهنربای بسیار قوی داره. فقط گفتم که ساختارش این شکلی هست
این پیستون عقب جلو میشه با کمک اون 8 تا فنر که 4 تاش پولر بودن، 4 تاش پوشر، یعنی 4 تاش به سمت بیرون میکشن و 4 تاش هول میدن به سمت داخل. و جریانی که توی این استاتور ما اتفاق میفته به این شکل هست که بذارید اصلا استاتور ما کامل آزاد کنیم، یعنی سیم پیچ ما رو شما ببینید به صورت این دقیقا همون سیم پیچ ما هست که گفتم دیگه. خبری از سیم پیچ کمکی و سیم پیچ اصلی نیست، کلا یه تیکه هست و طبق این چیزی که سربندی شده مشخصی که کلا ما سیم پیچمون یه تیکه هست. خب خوشحالم که تا اینجای کار با ما بودید دوستان. اگر مطلبی بود، سوال چیزی داشتین توی کامنت ها ما در خدمتیم. اگر که موردی بود تو کامنت ها به ما اطلاع بدین و اینکه بگید. و چون حالا تخصص خودم بحث تعمیرات کمپرسور رو انجام نمیدم، اگر دوستی حالا چون کمپرسور جدیدی هست و جز تکنولوژی های نوین صنعت هست، اگر دوستی تخصصش هست میتونه توی کامنت ها ما رو راهنمایی کنه و مطلبی اگر از قلم افتاده بود میتونه متذکر بشه و خیلی لطف میکنه. در هر صورت اگر بکنم مطلبی که ما مطلع نیستیم از این کمپرسورهای خطی رو بیاد بگه توی کامنت ها و ما ممنونش میشیم در هر صورت. خب هدف دیدن قطعات داخلی بود. به هر حال یک تفاوت عمده بین روتور و استاتور کمپرسورهای اینورتر بود. البته این کمپرسور کلا ساختارش فرق میکرد و به صورت رفت و برگشتی بود و همونجور که مشخصه این سیلندر و این پیستون ما هست. این سیلندر و این پیستون ما هست. این سیلندر و این هم پیستون ما هست. گفتم یه محرک بسیار قوی داره و با توجه اون جریان القایی که درونش ایجاد میشه تمایل پیدا میکنه که مرتبا طبق اون بردی که داره اون فازا عوض بشه و مثبت منفی تغییر کنه. در نتیجه جاذبه و دافعه درون این روتور میفته و روتور با توجه به خاصیت آنربایی که داره و اون خاصیت جاذبه و دافعه تمایل میکنه عقب جلو بشه درون این سیلندر و اون 4 تا فنر همزمان کمک میکنن بیرون میکشن، 4 تا فنر هم کمک میکنن به وارد شدن و به قولن حرکت رفت و برگشتش. خب دوستان خوشحالم که تا اینجا کار با ما بودید. اگر مطلبی بود میتونید توی کامنت ها به ما اطلاع بدید.